ترسیم اشکال و ویرایش آنها. برای رسم شکل‌ها در زبانه اینسرت در گروه ایلستریشنز گزینه شیپز را انتخاب می‌کنیم. همانطور که ملاحظه می‌کنید لیست شکل‌های آماده به صورت گروه بندی شده نمایش داده می‌شود. برای رسم یک شکل کافی است ابتدا شکل مورد نظر را انتخاب کنیم. همانطور که می‌بینید شکل اشاره‌گر ماوس به علامت به اضافه تبدیل می‌شود و با درگ کردن ماوس می توانیم شکل را در محل دلخواه در صفحه رسم کنیم. دوباره این کار را تکرار می کنیم. Insert, Illustration, Shapes. شکل قبلی فقط دارای دایره های سفید و علامت چرخش است. اما شکل جدید علاوه بر دایره های سفید، دایره زرد هم دارد که برای تغییر شکل استفاده می شود. اگر روی علامت دایره زرد درگ کنیم، شکل ما تغییر می کند. اگر روی علامت چرخش یا روتیت موس را درگ کنیم، باعث چرخش شکل می شود. دایره های سفید برای تغییر اندازه به کار می رود و می توانیم اندازه شکل را از یک طرف یا دو طرف به طور همزمان تغییر دهیم. بعضی از شکل‌های داخل شیپز بیش از یک دایره زرد دارند که هر دایره برای تغییر در یک جهت خاص استفاده می شود. برای نمونه از لیست شکل‌های آماده از فلش 4 طرفه استفاده می کنیم. با انتخاب فلش 4 طرفه 4 دایره زرد رنگ داریم. این دایره در واقع ضخامت خط ارتباطی را تغییر می دهد. این دایره 4 ضلعی داخلی را تغییر اندازه می دهد و دایره بالایی هم اندازه فلش های بیرونی را تغییر می دهد و این دایره هم ارتفاع فلش ها را تغییر می دهد. اگر طول و عرض شکل رسم شده با هم برابر باشند، آنها بر هم منطبق می شوند. بعد از اینکه شکل را رسم کردیم و تغییرات دلخواه را به لحاظ اندازه و نقاطی که با دایره زرد مشخص شده اعمال کردیم و فرم شکل را عوض کردیم، این امکان وجود دارد که اندازه دقیق آن را تعیین کنیم. وقتی شکل را انتخاب می کنیم، برای تغییر اندازه در زبانه فرمت گروهی به نام سایز داریم که در آن پهنا و ارتفاع شکل را مشخص می کند. می خواهیم پهنا و ارتفاع را برابر 5 سانتی متر قرار دهیم. اعداد را به 5 تبدیل می کنیم. حال اگر این شکل را تغییر دهیم، در همان لحظه طول فلش با مربع داخلی همسان می شود. نکته بعدی در ویرایش شکل ها تغییر رنگ داخل و رنگ لبه ها یا حاشیه های شکل رسم شده است. ما هر شکلی را که انتخاب کنیم، زبانه فرمت فعال می شود. در زبانه فرمت در بخش شیپ استایلز برای رنگ کردن داخل شکل‌های رسم شده از شیپ فیل استفاده می‌کنیم. در این قسمت رنگ‌های متنوعی را می‌توانیم انتخاب کنیم. برای انتخاب رنگ‌های بیشتر از مور فیل کالرز استفاده می‌کنیم. اینجا طیف رنگی کاملی را می‌بینید. علاوه بر رنگ‌ها می‌توانیم از عکس‌هایی که در رایانه داریم برای شکل‌ها استفاده کنیم. برای نمونه من این عکس را انتخاب می کنم. همانطور که ملاحظه می کنید عکس داخل شیپ قرار می گیرد. فقط توجه داشته باشید که قالب شیپ شما تغییر نمی کند و برای قرار دادن عکس گزینه پیکچر در شیپ فیل را انتخاب می کنیم. همانطور که ملاحظه می کنید عکس ما با اینکه 4 ضلعی هست ولی داخل شیپ قرار می گیرد و متناسب با شیپ تغییر پیدا می کند. همچنین این امکان در ورد وجود دارد که داخل شکل‌ها را با طیف رنگی پر کنیم. از طیف‌های رنگی آماده‌ای که وجود دارد می توانیم استفاده کنیم. در ضمن ما یک سری تکسچر یا قالب‌های آماده‌ای داریم که بافت‌های مشخصی را نمایش می دهند. این بافت‌ها شامل سنگ، چوب و قطعات آب هستند. به عنوان مثال سنگ مرمر را انتخاب می کنیم. علاوه بر اینها هم یک سری باکس آماده نیز وجود دارد که رنگ بندی های آنها از قبل مشخص شده و می توانیم هر کدام از آنها را انتخاب کرده روی شکل انتخابی اعمال کنیم. علاوه بر تغییر رنگ و شکل می توانیم رنگ خط دور شکل، ضخامت و نوع خط آن را تغییر دهیم. بعد از اینکه شکل را انتخاب کردیم، در زبانه فرمت شیپ آتلاین می تواند رنگ را تغییر دهد.
برای تعیین ضخامت خط دور شکل از گزینه ویت استفاده می کنیم که به دلخواه انتخاب می شود و در مور لاینز تنظیمات بیشتری برای سبک‌های خط دیده می شود. تا اینجا توانستیم رنگ و ضخامت خط دور شکل ها را تغییر دهیم. برای تغییر نوع خط از گزینه دشز استفاده می کنیم که به صورت خط دو نقطه، خط نقطه، خط چین و نقطه نقطه قابل استفاده هستند. نکته آخر این که گزینه اروز در شیپ آتلاین بعد از انتخاب شیپ غیر فعال است چون این گزینه فقط برای خطوط استفاده می شود. وقتی یک خط را با استفاده از Insert Shapes رسم می کنیم می توانیم نوع فلش را با استفاده از Shape Outline تعیین کنیم. در اینجا می بینید که Shape Fill غیر فعال می باشد چون برای خط معنی ندارد. اگر بخواهیم شکل را از مرکز آن رسم کنیم، در زبانه Insert و در بخش Shapes شکل را انتخاب می کنیم و اگر بخواهیم شکل را از نقطه فلش رسم کنیم، کنترل شیفت را فشرده سپس درگ می کنیم. همانطور که می بینید شکل در دو جهت تغییر می کند ولی مرکز شکل تغییر نمی کند. اگر بخواهیم طول و عرض شکل هایی که رسم می کنیم با هم برابر باشند، باید قبل از ترسیم کلید شیفت را نگه داریم. همانطور که ملاحظه می کنید اینجا مربع و دایره نداریم. برای ترسیم مربع مستطیل را انتخاب می کنیم. با نگه داشتن کلید شیفت وقتی درگ می کنیم طول و عرض با هم برابر می شوند. یعنی در زبانه فرمت در بخش سایز پهنا و ارتفاع با هم برابر می شوند. با نگه داشتن شیفت می توان هم خط راست، هم خط افقی و هم خط عمودی رسم کرد. خط با زاویه 45 درجه که هر 45 درجه به 45 درجه زاویه خط ما تغییر می کند. برای اینکه بتوانیم طول و عرض شکل رسم شده را به صورت یکسان تغییر دهیم، قبل از درگ کردن کلید شیفت را نگه می داریم. سپس درگ می کنیم. همانطور که ملاحظه می کنید طول و عرض به یک نسبت تغییر اندازه پیدا می کند. در ضمن با استفاده از کلیدهای جهتی هم می توانیم تغییر اندازه را انجام دهیم. به این صورت که ابتدا کلید شیفت را نگه داشته، سپس یکی از کلیدهای جهتی بالا، پایین، چپ و راست را استفاده می کنیم. همانطور که می بینید اگر از کلید جهتی پایین استفاده کنیم، مرکز شکل ثابت می ماند و ارتفاع شکل تغییر می کند. اگر کلید جهتی به سمت بالا استفاده شود، مرکز تغییر نمی کند. نگه داشتن کلید شیفت و کلید جهتی سمت راست باعث افزایش عرض شکل انتخابی می شود و نگه داشتن کلید شیفت با کلید جهتی سمت چپ باعث کاهش عرض شکل انتخابی می شود.